خب خانم، به جز جعبه سازی و شمع سازی یه کار دیگه هم هست ساده تر. 3 تا نبات میذاری توش با 4-5 تا خرما، 3 تا هم تیبگ میذاری، جعبه 2000 تومان. خیلی هم کار ساده ایه. فقط دستاتون تمیز باشه. درسته کسی نمیبینه ولی همیشه باید وجدان رو در نظر داشته باشی. بچه آبو باز نکنید. تو چشمون سیاهه شب دیر میام. معلومه. سیاهی های دو چشمه مثل دنهای منه خداحافظ. خداحافظ. صدا چی بود؟ آزمین. شیشه در همین لرزید اصلا. این بر عروسی اون بر از هاست. هنوز تمام نشدن که. خستم. از صبح تا غروب پای مانیتورم، شبم میام اینجا پای اینا. این همه کار میکنیم تو اجارمون هم موندیم. همینم دیگه. کجا همینم؟ یکیش همین نازنین. از کجا پیدا کردینو؟ پولدار، خوشتیپ، مهربون هم که هست. از همون سایته دیگه. چاخا میکنه. تو این سایت ما هم عضویم. چون من همچی کسی ندیدم. یکی از یکی عجق ترن بدتر از من. میشه که خوشبخت شد. یه 2 ماه دیگه عقد میکنن میرن آمریکا. یه عروسی هم افتاده بودیم. اونم ایران نیستن. مینا یه چیز بگم. یکم زشته حرفم ولی من احساس میکنم این امیده از تو خوشش میاد. واقعا خودم همینجوری فکر کردم. حالا اول نازنین پیداش کرده دیگه چه کار میشه کرد؟ آره دیگه هر کی اول پیدا کرد. نازنین تصویری گرفتم. الان رفت که. سلام. سلام چطوری؟ بچه ها ول کنید این کارا رو، پاشید جمع کنید، باشید آماده شید واسه امشب. چه خبر شده؟ عروسی منه. ایشالا به سلامتی، مبارک باشی. سلام مینا جان. سلام رویا جان، خوبین؟ سلام امید جان خوبی؟ بچه ها ببینید اسمتون یادشه. اونقدر که از تک تکتون تعریف کردم. از بس که خودت ماهی. فدات. بچه ها عشقم یه پیشنهاد خیلی جذاب داد. گفت ما مهمونی دعوتی، بعد گفتش که به شما هم بگم بیان. کجا؟ کیا هستن؟ ببینید بچه ها، مهمونیه هم پارتیه، خیلی خوش میگذره به همون، هم حالت کاری طوره. حتما افتخار بدین امشب تشریف بیارین. آخه قریبا نمیشناسیمشون، کجا پاشیم بیایم؟ بچه کله گنده های تهرانن ها. امید میگه که اسپانسر واسه این کارهای فرهنگی هنری و اینجور چیزام توش هست. واسه اینجور کارهای صنایع دستی هم که ما میکنیم میتونن پول بذارن برند خودتون رو بزنید، اصلا کسب و کار خودتون رو راه بندازید. اصلا ببینید بچه ها، خیلی خوبه شما این ارتباطا رو داشته باشید. من همش به نازنینم میگم تو کی میخواید فاز کارمندی و کارگری باشید. شما میتونید خودتون ماشین خودتون بیارید یا میتونید خونه خودتون رو داشته باشید تا
کی میخوام پول اجاره با این اسپانسرها با کسایی که هستن کانکشن بزنین، خیلی ارتباطات قوی. کی میخوای فاز کارمندی یا کارگری باشی؟ Quem foi que disse pra tu me divulgar? Vai, esse é o DJ CK, hein? Produzindo mais uma no mundo de Nárnia. Ó, é o bicho, hein? Oh, nanana, oh, nanana. A maioria das amigas da minha ex-mina tão querendo dar nanana. Oh, nanana, olha as amigas da minha ex-mina louca e doida querendo soltar. خب خانم، به جز جعبه سازی و شمسازی یه کار دیگه هم هست ساده تر. 3 تا نبات میذاری توش با 4-5 تا خرما، 3 تا هم تیبک میذاری، جعبه 2000 تومان. خیلی هم کار ساده ایه. آقا شما کاری داشتی؟ خسته نباشین. جانم. ارادت دارم. خواهش میتونین می‌کنم. لطف کنین چند تا از اینا چی رو بزنین اینا؟ داخله. حالا یه بچسبونید. ببخشید اون جعبه ها رو گفتین هر کدوم چقدر؟ هر کدوم 2000 تومان. نگفتی هر کدوم چند حساب کرد آخر؟ نازی و مینا. نازنین و مینا. آره. خب حالا همون. اون دختر قبلی هم حساب نکرده بود که. چی بگم، یارو حرومزاده است، یارو بد حساب دهن منو سرویس کردم. این تا الان چند بار بهش زنگ زدم. آره. آروم باش. خب درست کردم برات. مرسی از کل گاف زبونم. این چه کاریه رویا؟ اون به خدا کلافم از اینکه هر شب باز باید برم تو اون آشغالدونی. خسته شدم. کی تموم میشه این ماهیگیری مسخره؟ اصلا آدم با هم باشیم. ماهیگیری چیه عزیزم؟ راه پول درآوردن نشون دادیم دیگه. راهنمایی کی تموم میشه؟ صحبت کردیم دربارش دیگه عزیز دلم. ببین نها کن، این ماشین رو من میفروشم، میمونه یه ذره پول. یه ذره اون یه ذره هم جور میکنیم. بهت قول میدم دیگه تا آخر امسال ایران نیستی. یعنی میشه قول میدم بهت خانوما. باشه؟ بابا این مردی که راشدی دیوونم کرده. چی میگه؟ یه زنگ میزنه. ماه پیش باید تخلیه میکردم. حالا بریم با 70 متری ستارخانه ببینیم. آره بریم. هم؟ برو هست.